صحبت ها رو انجام داده و اینا بر این فرهنگ زیبا ایمان مسیحی که ما آمادیم برای ایمان خودمون جفا ببینیم برگرفته از کتاب از زمان اعمال رسولان است، حتی زمان کتاب اعمال رسولان است و زمان پدران کلیسا، که ما حاضریم به خاطر ایمان خودمون تحت جفا قرار بگیریم و این جفا کوتاه هستش. با این دید نگاه میکنیم که ابدیت رو داریم و فرصتی هست که به مسیح خداوند اعلام بکنیم. دقیقاً درسته. ما میتونیم از عزیزانی که شاید جفا دیدن، من خیلی روی خود من خیلی تاثیر گذاشت مهدی دیباج رو اسم ببریم، که این برادر عزیز مدت 10 سال در زندان بود و روزی که بهش البته کشته شد در نهایت، ولی روزی که اعلام کردن شما آزاد هستین شروع کرد به گریه کردن. گفته بود توی این مدت 10 سال خودش میگفت هیچ وقت دلم برای خودم نسوخت، چون همیشه فکر میکردم هر آن دارم نزدیک میشم که با عیسی مسیح روبرو بشم. و اون روزی که بهش گفتن آزاد شدی میگه گریه کردم و دلم به حال خودم سوخت که این همه 10 سال من صبر کردم زودتر پیش عیسی مسیح برم، ولی باز اینها منو آزاد کردن. و وقتی از کارهای خودش، یا اینطوری بگم کارهای خداوند و روح القدس که توسط اون در زندان انجام شده بود اعلام کرد، من خودم گفتم واقعا به چه شک میتونست اون زندانی کلام خدا رو بشنوه به غیر از اینکه یک مرد خدایی بخواد وارد اونجا بشه. مسلما زندانبان یا اون مسئولی که اصلا خودش هم چیزی از اون واقع نمیدونه، نمیتونست بشارتی باشه برای اون زندانیایی که در اون زندان باشن. ولی این شخص، این برادر، به مدت 10 سال چطور خداوند از او استفاده کرده بود که بخواد برای هم سلولیاش، اون افرادی که در این مدت 10 سال اومدن و رفتن و مطمئنن در شرایط مختلف روحی بودن، که منی که در آزادی هستم شاید نمیتونستم اونا رو بشارت بدم اونجوری که اون این کار رو انجام داده بود، آدم میگه واقعا کارهای خداوند عجیبه. من میگم کنار این، حالا داریم راجع کلام خدا و مسائل روحانی صحبت میکنیم، کنار این یادمون باشه که ما انسان هم هستیم، ما در یک جسمی هستیم که احتیاجات خودش رو داره. میگن یه بچه تو اتاق شب میترسید، اینا گفت بابا بیا، اینا بابا میاد تو، اینا میگه من میترسم اینجا، مثلا لولو هست و تو ایران هم لولو خیلی معروفه، اینجا مثلا چیزای دیگه از دراکولا ایناست، اونجا زیر تخت بچه‌ها لولوه. ولی میگه که بچه پدر میگه که نه سرمشقا نریسای مسیح با تو هست. میگه من میدونم هست، ولی میخوام یه کسی باشه ببینمش و مثلا دستشو بگیرم. حواسمون باشه که خیلی از عزیزان ما تو جفا هستن الان تو ایران، و ما نمیگیم که پس اگر یه کسی تو جفای خوش باش، در عیسی مسیح همه چی در اراده خداست و هیچ کسی هم اصلا نباید تو رو التیام داد، نباید با تو همدردی کرد. ما شما رو میفهمیم، ما خودمون هم در جفا بودیم و شاید اینجا هم به این نوع دیگه ای هستیم، ولی در نهایت ما میخوایم با شما همدردی بکنیم، اون بُعد انسانی ما هست. در کنارش میخوایم اینم بدونیم که کلام خدا و دست خدا از اون کاری که در زندگی ما میشه خارج نیست. خدا توی ارادهش این رو داره، خدا داره جهت میده به زندگی ما و اون جفا رو برای بنای خودمون و برای بنای کلیسا استفاده بکنیم. یه مسئله دیگه هم که شاید اینجا شایسته باشه در موردش صحبت بکنیم اینه که همونطور که اشاره کردیم، ما به هر حال بعضی از عزیزان توی شرایطی قرار میگیرند که جفاها براشون خیلی سخت تحمل کردن و خیلی ایمان خودشون رو انکار میکنن. من هفته آینده دارم گفتم دکتر ساسان توسط در مورد تاریخ کلیسا برنامه میزنم، برمیگردم دارم یادآور میشم برنامه توی قرون اول دومم خیلی این اتفاق براشون میافتاد، میگرفتن به خاطر ایمان مسیحشون و اونها رو زیر سوال میبردن و اونجا ایمان خودشون رو انکار میکردن. ما به عنوان ایمانداران به عیسی مسیح، به عنوان کلیسای خداوند، این به ما داده نشده که این اشخاص رو پاش رو از کلیسا قطع بکنی یا اونها رو به عنوان یک بی ایمان نگاه بکنی و اونها رو طرد بکنیم از کلیسا. این وظیفه ما نیستش. به هر حال ما در اونجا قرار داده شدیم، اگر هم کسی از ایمان خودش برمیگرده، ما بتونیم با ترس در خداوند اون شخص رو به ایمان برگردونیم. بنابراین اگر شما برادر و خواهر عزیز به خاطر ایمان خودتون در یک شرایطی قرار گرفتید که چنین اتفاقی برای شما افتاده، یه دوستان شما همچین مسئله‌ای رو تجربه کردن، شما به عنوان ایماندار به عیسی مسیح وظیفه دارید که ایمان برادر و خواهر خودتون در عیسی مسیح تقویت بکنید. ما با ایمان یکدیگر هست که تقویت میشیم. پولس رسول هم توی کتاب رومیان میگه من میام تو شما رو ببینم، از شما نعمت روحانی بگیرم، شما من نعمت روحانی بدید، من دیگر رو تقویت بکنیم، هم دیگر رو تشویق بکنیم. این تشویقا هستش که ما رو از این مسیر سخت کمک میکنه بگذریم، وگرنه وقتی که خودمون رو تو اون شرایط سخت یک لحظه نگاه میکنیم و فکر میکنیم که کلیسا پشت سر ما نیستش و دعاهای برادران و خواهران پشت سر ما نیستن و فکر میکنیم که چون کلیسا نیستش و دعاها نیستن خداوند ما رو فراموش کرده، خب مسلمان مسیر خیلی سختیه. ولی خداوند ما یک چیزی دیگه هم همیشه این رو به یاد داشته باشیم، من خیلی کمک کرده، چه در مسائل ایمانی چه در مسائل مختلف زندگیم که
تجربه میکنم، حالا غیر روحانی ممکنه سختی هایی باشه، خداوند ما خداوند حاکم مطلق. آمین. اگر زندگی ما با یک تجربه تلخی داره روبرو میشه، اگر به خاطر ایمانمون تحت جفا هستیم، یک چیز رو به یاد داشته باشیم که خداوند ما حاکم سلطنت گرفته و این شرایطی که شما دارید الان تجربه میکنید، چون برادران و خواهران خیلی زیادی هستن، من آشنایی دارم با بعضیاشون که به خاطر ایمانشون تحت جفا هستن تو شرایط خاص، این رو بدونن که این مسائل از دست خداوند در نرفته. یعنی خدا یک لحظه نخوابیده و شما در شرایط بد قرار گرفتید. خدا اجازه داده شما در اون شرایط خاص باشید و شما با شما هست. کلام خدا روح القدس رو به عنوان پشتیبان ما و وکیل و مدافع ما فرستاده، با شما خواهد بود و شما از این شرایط خواهید گذشت. فقط این اعتماد رو داشته باشید به خدا. من میخوام یه قدم دیگه هم برم جلوتر، شاید یه خورده سنگین باشه. یه قدم میخوام برم جلوتر، نه فقط تمرکز ما روی منی که دارم جفا میبینم نباشه، نه فقط تمرکز من روی کسانی که کلیسا در کلیسا هستن با من و داریم جفا میبینیم نباشه، برادر خواهر من، بلکه برای کسی که داره به من جفا میرسونه هم من میتونم باعث برکت باشم. استیفان میگه داشتن سنگسارش میکردم، میگه پس زانو زده به آواز بلند ندا در داد که خداوند این گناه را بر اینها مگیر. مسیح هم همین رو میگه و خیلی مهم هست ما حواسمون باشه خارج از ما و برادر و خواهران ما در جفا، کسانی هم که دارن به ما جفا میرسونن اونا دارن به ما نگاه میکنن، عکس العمل ما رو میبینن و اگه قوت خدا و کلام خدا در ما ساکنه، ما با اون شادی و اون قوتی که داریم، چقدر افراد از بردکشش دیباج و از حتی زندانبانا میگفتن که کنارشون بودن چقدر از ایمانشون سرود میخون توی کلیسا برنامه شد توی زندان برنامه شدن. و حواسمون باشه که ما حتی میتونیم تاثیر بذاریم روی کسانی که دارن به ما جفا میرسونن، چون اونا هم انسان هستن، هر چی باشه اونا یک موجودات وحشت، ما همش میگیم اونایی که جفا میرسن وحشتناکن، خیلی اصلا روح ندارن، جس ندارن. نه، بعد برای اونها هم دعا بشه، بعد ایمان ما باعث عوض شدن قلب‌های اونها هم بشه که بتونیم برای جلال خداوند بدرخشیم. درسته. و شاید خیلی وقتا این فکر در ذهن عزیزان خطور بکنه که نکنه من اشتباه کردم، اصلا این به قول معروف تنبیه خداونده برای اینکه من اصلا این مسیر رو انتخاب کردم، داره این به من آگاهی میرسونه که باید برگردم، در صورتی که باید گفت نه دوست عزیز، اگر قدمی برداشتی و در اون سختی داری، دلیل بر این نیست که قدم اشتباهی برداشتی، بلکه بیست خداوند در زمان کامل خودش به تو این رو ثابت میکنه که در جای درستی ایستادی. و همونطور که ادوین گفت، برای هر قدمی که برداشتی، هر اتفاقی که میفته، خداوند نقشه‌ای داره برای جلال نام خودش توسط تو و جلال تو در خودش. آمین. باز یه مسئله خیلی مهمم اشاره کرد و اون روحیه نیکو داشتن در برابر کسانی که دارن ایمان ما رو زیر سوال میبرن. ما دشمن زمینی نداریم. ما با کسایی هم که به ما جفا میرسونن، همونطور که گفتین چقدر روحیه زیبا استیفان داشت، که البته فکر نمیکنم خیلی از ماها بتونیم به اونجا برسیم که موقع شهادت، ولی خداوند فیض میده. فیض خداوند همیشه به ما کمک میکنه کارهای و صحبتای رو کنیم که اصلا قابلیت و قدرت رو نداریم، ولی میتونیم این رو هم خودمون تمرین بکنیم. چون یکی از فکر میکنم یکی از کمک هایی که حتی این مسائل جانبی توی زندگی ما میکنه اینکه شخصیت ما ساخته بشه. پولس رسول هم توی رومیان باب 5 همین رو میگه، اگر اشتباه نکنم، میگه که این توی مصیبت ها شخصیت روحانی ما هم ساخته میشه. بنابراین به این دید نگاه بکنیم که اینا وسائلی هستن از طرف خداوند که داره شخصیت ما رو درست میکنه، نام خدا رو جلال میده و ما فرصتی داریم برای محبت کردن اونها. البته به اون معنا نیست که اونها هم پاسخگوی اعمال اشتباهشون نخواهند بود، اونها هم پاسخگو خواهند بود و اونها هم اگر توبه نکنن مجازات خواهند شد، ولی وظیفه ما نیست که مجازاتشون بکنیم، وظیفه ما نیست که به اونها با دیدی نفرت گونه با اونها نزدیک بشیم. ما محبت مسیر رو قراره به اونها انعکاس بدیم. محبتم به این معنا نیست که من از ته قلبم هر وقت میبینم دوستش داشته باشم، محبت اینه که بتونم رفتار مسیحگونه در برابرش نشون بدم. حتما لازم نیست یک احساسات و اشتیاق شدیدی در برابر جفا کنندم داشته باشم، اینه که مثل مسیح برخورد بکنم. همیشه این رو به یاد داشته باشیم که مسیح تو این شرایط چطور میتونست برخورد بکنه، به من چه چیزی رو میگفت که بعد برخورد بکنم و رفتار بکنم. درسته. و اینکه جمله قشنگ اشاره کردین که خدا من فیض میبخشه، من فراموش نمیکنم یه دوست عزیزی داشت صحبت میکرد که اونو گرفته بودن و داشتن ازش بازجویی میکردن،
و میگه اصلا جنیفر من قدرت عجیبی پیدا کرده بودم در مورد که اونجا بیستم و با اونها صحبت بکنم، که میگه الان هم وقتی دارم فکرشو میکنم میگم آیا واقعا من بودم که اونجا نشسته بودم؟ ما شاید دورادور وقتی به یک موضوع رو نگاه میکنیم ترس برمون میداره و میگیم الان چه اتفاقی میفته اگه من در اون شرایط بیستم، ولی در اون شرایط من به نظرم خودم خیلی بیشتر از شرایط عادی به ما نزدیکتره و فیض میبخشه که من چی کار باید بکنم. اگر واقعا بیستم بر اون چیزی که خداوند به من داده، خداوند فیض میبخشه که چی بگم، چجوری رفتار بکنم. و مطمئنن اجازه بدید این قسمت رو بخونم در مورد صحبت شماست. میگه که حال من شما رو مانند گوسفندان در میان گرگان میفرستم، پس مثل مارها هوشیار و مثل کبوتران ساده باشید، اما از مردم برحذر باشید که زیرا شما رو به مجلس ها تسلیم خواهند کرد و در کنایس خود شما رو تازیانه خواهند زد و در حضور حکام و سلاطین شما رو به خاطر من خواهند برد تا بر ایشان و بر امت ها شهادتی شود. اما چون شما رو تسلیم کنند اندیشه مکنید که چگونه یا چه بگویید، زیرا در همان ساعت به شما عطا خواهد شد که چه باید گفت، زیرا گوینده شما نیستی بلکه روح پدر شما در شما گوینده است. و برادر برادر را و پدر فرزند را به موت تسلیم خواهند کرد و فرزندان بر والدین خود برخواسته ایشان را به قتل خواهند رسانید و به جهت اسم من جمیع مردم از شما نفرت خواهند کرد، لیکن هر کتاب آخر صبر کنند نجات یابد. آمین. شما دیگه لپ کلام گفتید. پس بریم یه ویدیو با هم نگاه کنیم، برگردیم با شما خواهیم بود. هفته آینده در پژواک، داستان زندگی لنس، گفتگوی هفته به استقبال کریسمس. جنیفر جان، خب بچه ها من هفته آینده اینجا هستم، اینجا رو به هم نزنیم. چه کنی؟ وقتی تو بریم بادکنک ها رو هواست میدیم تلفنامون زیاد میشه به فیض خدا. ولی ما پیشا پیش کریسمس رو به همه شما عزیزان تبریک میگیم و میدونم که ساعات و روزهای خیلی خوشی رو با برنامه های محبت خواهیم داشت و برای شما آرزوی روزهای خوشی رو میکنیم. هفته آینده برادرمون فریبرز با ما خواهند بود توی برنامه و به همراه برادرمون سرژیک که مشاور خانواده هستم. برای نگه سوالاتی هم توی این زمینی دارین، فرصت عالی هست که زنگ بزنید و در مورد به استقبال کریسمس قرار هفته آینده بیایید. بله. و در مورد کریسمس و بابا نوئل و بابا نوئل اینها. کادو. فریبر جنگ صدای منو میشه بدون کادو نیای ها. صدای منم آوردید، من پشت ازتون میگیرم. به فیض خود ما این هفته که داریم، دو هفته آینده هم با شما برنامه زنده خواهیم داشت و دو هفته آخر دسامبر رو برنامه زنده نخواهیم داشت. بنابراین برنامه های تکراری پخش خواهد شد، ولی بعد از این دو هفته که برنامه زنده داشتیم و دو هفته برنامه تکراری، در ژانویه با برنامه های تازه با فصل تازه از برنامه پژواک خدمت بینندگان خواهیم رسید. امیدوارم که بتونیم شما عزیزان رو خدمت بکنیم تا این قسمت. خیلی ممنون که من تو برنامه‌تون داشتید. مرسی. خیلی باعث برکت بودی عزیزان. مرسی. ممنون. خیلی لذت بردم. اشکان عزیز یکی از برادرایی که واقعا مسیح رو زندگی میکنه و باعث افتخار ماست. بعد از وقت تموم میشه. عزیزان روی خط با ما باشید، بعد از برنامه صحبت می‌کنیم. خدا نگهدار.